یه چیزی رو باید همین اول راه بهت بگم، شاید عصبانیت کنه، شاید ناراحتت کنه، ولی دوربینی که فکر میکنی باید بخری احتمالاً اشتباه ترین خریدیه که میتونی بکنی. من امروز میخوام 5 تا دوربین رو باهات مرور کنم، از یه دوربین حرفه‌ای تا یه دوربین نیمه حرفه‌ای و حتی کمتر، که قیمتش شاید چند صد میلیون باشه. ولی نکته جالب اینجاست، بعضی از موفق ترین یوتیوبرهای دنیا، همون کسایی که میلیون ها دنبال کننده دارن، دقیقاً با ارزون ترین گزینه این لیست شروع کردن، نه با گرون ترینش. پس اگه داری فکر میکنی که من وقتی یه دوربین خوب بخرم کانالم میترکه، بمون تا آخر این ویدیو، چون بهت نشون میدم چرا این فکر بزرگترین دلیلیه که خیلیا هیچ وقت حتی یک ویدیو هم آپلود نمیکنن. قبلش مثل همیشه چای یا قهوه‌تون رو بریزین و یه نوت هم حتما از این لیست بردارین. خیلی خوش اومدیم به این محتوا و کانال 53. قبل از اینکه بریم سراغ دوربین ها، یه قانون رو با هم مرور کنیم که کل ویدیو حول محور این قانون میچرخه. دوربین آخرین چیزیه که باید نگرانش باشی. بله، نور، صدا و مهمتر از همه محتوایی که داری میسازی 1000 برابر بیشتر از رزولوشن دوربینت روی نتیجه نهایی تأثیر میذاره. کارشناسای صنعت فیلمسازی که سالها با دوربین‌های سینمایی چند ده هزار دلاری کار کردن، بعد از یه مدت به این نتیجه میرسن که مهارت خیلی مهمتر از مشخصات فنیه. یه فیلمساز حرفه‌ای میتونه با یه گوشی ساده چیز زیبایی بسازه، در حالی که یه مبتدی همچنان پشت یه دستگاه 100,000 دلاری گم میشه. پس با این ذهنیت بریم سراغ دوربین اول. بذار یه چیزی بگم بعد بریم سراغ دوربین اول. من این محتوا رو یه لیستی از یه لیست خیلی بزرگی خلاصه کردم و به این 5 تا دوربین رسیدم که این 5 تا دوربین رو یوتیوبرهای بزرگ، فیلمسازهای بزرگ دارن معرفی میکنن، دارن پیشنهاد میدن که از اینا شروع بکنیم. پس از خودم این حرفا رو نمیگم، اینا رو تحقیق کردم از سایت‌های مختلف، از رفرنس‌های مختلف، از یوتیوبرهای مختلف، تا این 5 تا رو به شما نشون بدم و بگم که با اینا باید شروع بکنیم، در چه سطحی هستیم و باید با چه دوربینی شروع کنیم. و همین اول راه بهت بگم، از یه چیزی شروع میکنم. اگه از 10 نفر یوتیوبر حرفه‌ای بخوای بهت بگن که اولین دوربین واقعیت باید چی باشه، احتمال زیاد حداقل 6 نفرشون یه اسم رو میارن: سونی ZV-E10، حالا مارک 1 یا مارک 2. سونی ZV-E10 مارک 1 این دوربین سال 2021 اومد بیرون و باورت میشه که تا الان 5 سال، یعنی بعدش، هنوز داره فروش میره و هنوز پیشنهاد شماره 1 برای شروعه. چرا؟ چون سونی این دوربین رو از اول نه برای عکاسای حرفه‌ای، بلکه دقیقاً برای آدمایی مثل من و تو ساخته، برای کسایی که میخوان جلوی دوربین بشینن و حرف بزنن و ویدیو یوتیوبی بگیرن. چند تا نکته در مورد این دوربین که واقعاً مهمه، اینا رو یادداشت کن. اولا صفحه این دوربین به جای اینکه بالا پایین باز بشه، از کنار به سمت خودت باز میشه. یعنی وقتی داری از خود فیلم میگیری، الان دقیقاً مثل من، دقیقاً میبینی که این ورش چه شکلی افتادی توی قاب. این یه چیز کوچیکه، ولی وقتی تنها هستی، تنهایی داری تولید محتوا میکنی برای خودت و کسی پشت دوربین نیست، این مورد رو، فرقش رو دقیقاً احساس میکنی. دوماً اتوفوکس این دوربین فوق‌العاده است. یعنی حتی اگه داری راه میری، حرف میزنی، دستت رو تکون میدی، دوربین چشمت رو گم نمیکنه. یکی از بررسی کننده های معروف این حوزه که سالهاست با کانال های مختلف کار میکنه، این دوربین رو نقطه شروع استاندارد برای کارآموزهای تازه واردش معرفی میکنه. نه به این خاطر که بهترین دوربین دنیاست، نه، بلکه چون تو رنج خودش، تو رنج قیمتی خودش هیچ رقیبی نداره. حالا نسخه دوم این دوربین یعنی ZV-10 مارک 2 هم اومده که چند تا ارتقا خیلی خوب داره. فیلم برداری 4K با 60 فریم به جای 30 فریم قدیمی، رنگ 10 بیتی برای کسایی که میخوان کالر گریدینگ حرفه‌ای انجام بدن و اتوفوکس
با 759 نقطه که حتی به سنسور دوربین های گرون قیمت هم نزدیک شده. خب خوبیاشو گفتیم، ضعفاشو بگیم. این دوربین یه ضعف بزرگ داره، تثبیت کننده داخلی یا همون استابلایزر سنسور نداره. یعنی اگه راه بری دستت رو تکون بدی تصویر یکم میلرزه، مگه اینکه از گیمبال استفاده کنیم. برای ولاگ نشسته یعنی همینطوری عالیه، برای واکنتاک یکم باید کمکش کنیم. جمع‌بندی این بخش: اگه داری اولین دوربینت رو انتخاب میکنی و بودجه محدودی داری، این دوربین همچنان یکی از امن‌ترین انتخاب است. نه به این خاطر که بهترینه، بلکه چون هیچ کدوم از پولی که خرج میکنی هدر نمیره. خب حالا بریم سراغ دوربین دوم که خیلیا وقتی میخوام بین سونی و کنون انتخاب کنن سردرگم میشن بین این دو گزینه. کنون R50 که کنون 2 سال بعد از ZV-10 آورد بیرون، دقیقا برای همون مخاطب، همون قشر افراد، کسایی که تازه دارن شروع میکنن. ولی فلسفه‌ش یکم فرق داره دیگه، خیلی نه ولی یکم فرق داره. اگه ZV-10 رو یه ابزار تخصصی ولاگ نویسی در نظر بگیریم، R50 بیشتر یه دوربین همه کار است. یکی از نکاتی که خیلی از بررسی کننده ها روش تاکید میکنن اینه که کنون یه ویزور، همون نمای چشمی داره که سونی نداره تو ZV-10. این یعنی اگه بری بیرون زیر نور شدید آفتاب میتونی از توی ویزور ببینی که چی داری میگیری، در حالی که با ZV-10 فقط باید به صفحه نگاه بکنی که زیر نور آفتاب گاهن این اذیت کننده است. یه نکته دیگه که به نظر من خیلی مهمه، چون دوربین اول خود من کنون بود، کنون 750D یادش بخیر. منوهای کنون معمولا برای تازه کارها ساده تر و راهنماتره. یه بررسی مقایسی که این دو دوربین رو در کنار هم گذاشته دقیقا همین رو میگه. پردازنده جدیدتر کنون سرعت بیشتری داره و برای کاربرایی که میخوان بدون هیچ پیچیدگی زیاد فقط دکمه ضبط رو میخوان بزنن و شروع کنن خیلی مناسبه. ولی خب از اون طرف صدای میکروفون داخلی سونی ZV-10 خیلی قویه، چون سونی این دوربین رو مخصوص ولاگ طراحی کرده. آقا ما اینم گفتیم اونم گفتیم، پس کی کدوم رو انتخاب کنیم؟ اگه محتوات 100% ویدیوییه، یعنی ولاگ یا ویدیو تک یا آموزشه و میخوای یه بدنی کوچیک و سبک داشته باشی، قطعا سونی رو انتخاب کن. اگه دوست داری هم عکس بگیری هم از اون ور فیلم، دستت راحت تر باشه با یه گریپ معمولی چون بدنش یکم بهتر و منوی ساده تر میخوای، کنون R50 گزینه خیلی خوبیه برات. خب این دو مورد رو برای دوستایی پیشنهاد کردم که از همین امروز و فردا میخوان استارت بزنن دنبال دوربینن و سردرگمن که با چی شروع کنم. با این دوتا دوربین قطعا برو شروع کن. خب حالا بریم سراغ گزینه سوم و بچه‌هایی که میگن آقا ما کانال رو شروع کردیم و محتوا هم میسازیم، حالا میخوایم یکم تجهیزاتمون رو ارتقا بدیم، یکم دیگه وارد اون بخش حرفه‌ای داستان بشیم و خب یکم هم دست و بالمون بازتر برای انتخاب. حالا شما برامون چی پیشنهاد میدین؟ اونجا من بهشون میگم سونی آلفا 6700. این یه دوربین مبتدی نیست، این یه دوربین نیمه حرفه‌ایه که خیلی ازش به عنوان کوچیک شده دوربین های سینمایی سونی یاد میکنن. یه یوتیوبر که این دوربین رو مدت زیادی استفاده کرده اینطور توصیفش میکنه: این دوربین یکی از توانمندترین دوربین های کراپ سنسور موجود در بازار برای سازندگان ویدیوه. با ویدیوی 4K اوور سمپل شده، فیلم برداری 4K با 120 فریم برای اسلو موشن اصلا خیلی خوبه و پروفایل های رنگی همون لات ها پیشرفته که کیفیت تصویر رو با جزئیات فوق العاده تحویل میده. آقا حالا فرقش با دوتا دوربین قبلی چیه؟ اول تصویر کننده تصویر داخلی یا همون استابلایزر داخلی داره، یعنی برخلاف ZV-10 وقتی راه میری تصویر خیلی نرمتر به تحویل میده. دوم، سنسورش دقیقا همون سنسوری که در دوربین سینمایی FX30 سونی استفاده شده،
یعنی کیفیت تصویری که میگیری خیلی به دوربین های حرفه‌ای تر سینمایی نزدیکه. سوم، رنگ 10 بیتی و پروفایل لاگ داره که یعنی میتونی فیلمت رو توی نرم افزارهای رنگبندی مثل داوینچی ریزالو یا پریمیر ببری و رنگبندی سینمایی روش انجام بدی. ولی همیشه هستا، این دوربین یه چالش داره. منوهاش یکم پیچیده تره. یکی از کارشناسایی که این دوربین رو بررسی کرده صادقانه میگه که این دوربین ممکنه برای مبتدیان کامل به خاطر قیمت و پیچیدگی منو کمی سنگین باشه. یه نکته دیگه هم هست، این دوربین گاهی توی ضبط‌های طولانی و شرایط گرم داغ میکنه. اگه قرار ویدیوهای طولانی تو هوای گرم مثل پادکست یا مصاحبه ضبط کنی، باید به این نکته هم توجه داشته باشیم. خب حالا کی باید به این دوربین ارتقا داشته باشیم یا این دوربین رو از اولش بگیریم؟ وقتی که کانالت شروع به رشد کرده، وقتی که دیگه محدودیت‌های دوربین اول رو داری احساس میکنی، یا لرزش‌های تصویرت زیاده رو مخته یا کمبود کیفیت داری، اون موقع این ارتقا معنی پیدا میکنه، نه قبلش. این نکته رو توجه داشته باش، کمالگرایی نداشته باش. میخوای شروع بکنی با اون تو دوربین قبلی شروع کن. اگه پول داری، محدودیت نداری، غنی، جلویی، خب با این شروع کن. خب حالا یکم باید از لحاظ پیچیدگی منو فلان عادت کنی بهش دیگه. ولی اگه شروع نکردی، یکم محدودیت داری از لحاظ بودجه فلان، با اون دوتا دوربین قبلی شروع کن، بعد ارتقا میدی به این دوربین. خب حالا بریم سراغ گزینه چهارم و گزینه بعدی و چیزی که اصلا کاملا متفاوته. یه چیزی که شکلش اصلا شبیه دوربین‌های معمولی نیست و این چیزی نیست جز شما بگین اون ردیف آخری بگین، نه، اسمو پاکت. این یه دستگاه کوچیکه با یه گیمبال 3 محوره مکانیکی داخلش. یعنی همیشه حتی وقتی داری میدوی یا سری میچرخی، تصویر فوق‌العاده نرم و پایداری بهت میده. یکی از کسایی که این دستگاه رو ماها به عنوان یه سازنده محتوا استفاده کرده اینطور میگه: این دستگاه دقیقاً یه مشکل خاص رو بهتر از هر چیز دیگه‌ای تو این اندازه حل میکنه. به سازنده های تنهایی، یعنی کسایی که دارن تولید محتوای تنهایی انجام میدن، اجازه میده فیلم 4K پایدار و خوش ساخت بگیرن بدون اینکه مجبور باشن یک کیف دوربین بزرگ یا سیستم بزرگ گیمبال دست و پاگیر رو با خودشون حمل کنن. اند ویژگی که داره واقعا کاربردی. یه سنسور 1 اینچی داره. حالا تو این مدل جدیدش اسمو پاکت 4 به نظرم بزرگتره. به نظرم نمیدونم. یعنی توی نور کم هم عملکردش خیلی بهتر از گوشی‌ها. اکشن کمه. سیستم اکتیو ترک داره که یعنی چهرت رو دنبال میکنه. اگه راه بری، سرت رو بچرخونی یا لحظه ای از قاب بری بیرون و برگردی، خودش اصلا استاد دیگه تنظیم میکنه که همیشه توی مرکز قاب باشه. و صفحه چرخونش هم که داره برای فیلم های افقی و عمودی که مناسب ریلز و شورتز و یا تیک تاک باشه کار میکنه. خب این دوربین برای کیه؟ راستیتشو بگم برای کسایی که میخوان اینجوری بشینن حرف بزنن و آموزش بدن و فلان، من یکم زیاد بهشون پیشنهاد نمیکنم. این گزینه ایدئال برای ولاگ های خیابونیه، سفر، محتواهای روزمره است و لحظاتیه که شما حتی یک گوشی هم برات اضافیه، یه دوربین بزرگتر برات عملی نیست. خیلی از سازندگان محتوا این دستگاه رو نه به جای دوربین اصلیشون بلکه در کنارش استفاده میکنن. یعنی دوربین اصلی برای فیلمبرداری اصلی توی استودیو دارن و اسمو پاکت رو برای همه جا همراه خودشون میبرن. اگه من نظر شخصیمو در مورد این دوربین ها بگم، یه تجربه کاری کاملا متفاوتی داره. بله، برای کارهای حرفه‌ای و تخصصی مناسب نیست، ولی برای بعضی جاها که اصلا نمیتونی از دوربین استفاده کنی، یا حالا به خاطر بزرگی یا به خاطر حمل و نقل، این دوربین ها واقعا کار رو در میارن. من خودم که یه دوربین Insta360 دارم و محتواشو تو کانال گذاشتم، حتما دیدین دیگه. برای بعضی جاها مثلا مسافرت باشه یا حتی برای بک استیج ها از این دوربین استفاده میکنم و واقعا اصلا یه استفاده و کاربری متفاوتی رو به آدم میده که
با دوربین و یا حتی با گوشی هم اون اون احساس رو تجربه نمی‌کنی. و خب میرسیم به گزینه پنجم و آخری و به قسمتی که فکر میکنم مهمترین بخش کل این ویدیوه. دوربین گوشی آیفونتون یا هر گوشی خوب دیگه‌ای که همین الان داریم. بذار یه داستان واقعی اینجا برات تعریف کنم. یه فیلمساز حرفه‌ای که سالها با دوربین‌های سینمایی گرون قیمت مثل رد الکسا کار کرده بود یه بار نوشت که وقتی دوربین اول خودش رو خرید طوری ازش دفاع میکرد که انگار زندگیش بهش وابسته بود. بعد رفت سراغ دوربین دوم و دوربین دیگه و ناگهان دوربین قبلی رو قدیمی و دست و پاگیر میدید و احساس میکرد. این چرخه سالها ادامه داشت تا اینکه بالاخره فهمید که مهارتش خیلی مهمتر از تجهیزات و مشخصات فنیه و این دقیقاً همون چیزیه که میخوام امروز بهت بگم. یکی از کریتورهای محتوا که با آیفون فیلم برداری میکنه یه توضیح خیلی قشنگ درباره مفهوم سینمایی بودن داره. اون میگه سینمایی بودن یعنی یه نتیجه خریداری شده یا یه افکت پس تولید و ادیت شده نیست. اصول روایت تصویری چه با دوربین سینمایی $50,000 کار کنی چه با گوشی داخل جیبت دقیقا یکسان میمونه. یعنی چی این حرف؟ یعنی وقتی داری از خود سوال میکنی که چه فیلتری یا لات رنگی استفاده کنم، سوال اشتباهیه. سوال درست اینه که چه داستانی میخوام تعریف کنم. حالا بذار یه چند تا چیز فنی هم بهت بگم که واقعا کاربردیه. در مورد آیفون ها میگم چون اطلاعات بیشتری در موردشون دارم. آیفون های جدید دیگه خیلی پیشرفته شده و از لحاظ فنی تغییرات چشمگیری داشته. از یه طرف هم با استفاده از چند تا لنز های با کیفیت در فاصله کانونی های مختلف این اجازه رو بهت میده که زاویه دیدهای مختلفی رو همیشه همراهت داشته باشی. دوماً محدودیت گوشی در واقع یک چیز خیلی خوبیه. یکی از این کریتورهای یوتیوب میگه که محدودیت ها تو رو مجبور میکنن که روی زمانبندی، قاببندی و احساس تمرکز کنی، چون نمیتونی پشت مشخصات فنی پیچیده پنهان بشی. وقتی نمیتونی روی تجهیزات خفن تکیه کنی مجبوری خلاقیتت رو به کار بگیری. سوماً و مهمتر از همه گوشیت همیشه همراهته. یه فیلمساز دیگه میگه که شما باید بتونید همه جا همیشه تمرین کنید، نه فقط وقتی که دوربین واقعیتون رو با خودتون آوردید. وقتی داری از سر کار برمیگردی خونه و نور غروب از بین درخت ها میتابه، همون لحظه رو باید ثبت بکنی. این تمرین های کوچیک چشمت رو برای فیلمسازی تیز میکنه، خیلی سریعتر از هر دوربین گرون قیمتی. پس چرا خیلی از افراد موفق با گوشی شروع کردن نه با دوربین گرون؟ چون گوشی هیچ بهونه‌ای دستت نمیده. نمیتونی بگی منتظرم دوربین بهتری بخرم بعد شروع کنم. نه، همین الان توی جیبته. همین الان میتونی بلند شی، برداریش و شروع کنی. و صادقانه بگم که بیشتر مخاطبای یوتیوب وقتی دارن روی گوشی خودشون ویدیو شما رو نگاه میکنن هیچ وقت متوجه نمیشن که با دوربین چند صد دلاری گرفته شده یا با گوشی. ولی چیزی که متوجهش میشن اینه که آیا محتوا جذاب بود یا نه. در مورد آپشن ها و امکاناتی که گوشی آیفون و موبایل هامون بهمون میده، محتواهای خیلی زیادی تو کانال دارم. حتما بهتون پیشنهاد میکنم بعد این ویدیو برین اون ویدیوها رو ببینین تا ببین یکم شاید همیشه تو دسترستون بوده، شاید همیشه تو جیبتون بوده و یکم بی‌توجهی کردیم بهش، ولی واقعا وسیله کاربردی برای شروع و باید با این گوشی توی جیبتون شروع بکنیم. خب بریم جمع‌بندی و پیشنهاد مسیر. بیا همه چیزی که گفتیم رو کنار هم بذاریم و یه مسیر واضح بهت بدم. اگه هنوز حتی یه ویدیو هم آپلود نکردی با همین گوشیت شروع کن. لطفاً فقط شروع کن. کمالگرایی رو بذار کنار. میدونم خیلی از بچه‌ها این کمالگرایی رو دارن ولی این واقعاً سم افکار رو مسموم میکنه. نباید بذاری روت تأثیر بذاره و غلبه بکنه روت.
باید شروع بکنی حتی اصلا توجه نکنی به کیفیت تصویر میگم، به کیفیت محتوا توجه بکن، خیلی حساس نباش، فقط شروع بکن، ببین چی از آب در میاد، چی باید شروع بکنی. تا شروع نکردی اصلا نمیدونی که چقدر اون مسیر رو قراره بری و به مقصدت برسی. باید شروع بکنی تا خیلی از چیزا، ببین عین مثال بزنم بهت، عین انگار رانندگی تو مهه، تا نری جلو مراحل بعدی برات باز نمیشه. باید راه بری، باید رانندگی بکنی، حالا با هر وسیله‌ای تا جلوت رو ببینی که چی در انتظارته. پس با گوشید شروع کن، یه میکروفون کوچیک بخر اگه داری آموزش میدی که خیلی از ارزونتر از دوربینه. نور طبیعی پنجره رو پیدا بکن و اولین 10 ویدیوت رو بساز لطفا. هدفت اینه که یاد بگیری چطور جلوی دوربین راحت باشی، نه اینکه بهترین کیفیت تصویر دنیا رو داشته باشی. وقتی اولین چند تا ویدیو رو ساختی و فهمیدی که این کار رو دوست داری و میخوای ادامه بدی، یکی از سونی ZV-10 یا کنون R50 رو بخر. اگه محتوات کاملا ولاگیه سونی رو بردار، اگه هم عکس و فیلمه که کنون رو بردار. وقتی کانالت شروع به رشد کرد و محدودیت‌های دوربین اولت رو داشتی احساس می‌کردی، بیا سراغ آلفا 6700 برای کیفیت رنگ و ویدیوی حرفه‌ای تر. و اگه محتوات از اولش هم شامل ولاگ خیابونی یا سفره، یه اسمو پاکت بردار یا به کیتت اضافه بکن به عنوان دوربین همراه، نه جایگزین. اما اگه بخوام یه چیز آخر بهت بگم، همینه، هیچ کدوم از این دوربین ها کانالت رو موفق نمیکنن. تو موفقش میکنی با محتوایی که میسازی، با ثباتی که آپلود میکنی و با داستانی که تعریف میکنی. پس اگه داری این ویدیو رو نگاه میکنی و هنوز شروع نکردی، همین الان بلند شو، گوشیت رو بردار و اولین ویدیوت رو بساز لطفا. بهترین دوربین دنیا همونیه که همین الان توی دستت یا توی جیبت. اگه این ویدیو هم بهت کمک کرد و از این ویدیو خوشتون اومد، خوشحالم میکنین که ویدیو رو لایک کنی و توی کامنت ها به او که با کدوم گزینه میخوای شروع بکنی تا بیشتر راهنماییت کنم. و یادت نره که حتما کانالم رو دنبال کنی، چون توی این کانال محتواهای عکاسی و فیلم برداری چه با گوشی چه با دوربین رو کاملا اینجا رایگان در اختیارت میذارم. مراقب خودتون باشین. در ویدیوی بعدی میبینمتون. خیلی مخلصی.